دلنواز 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 چی شده؟ چی شده؟ سوره جنو بخون، سوره جنو بخون، سوره جنو بخون و فوت کن. تو دستم بود. تو دستم بود. زحمت 15 روزم هدر شد. هدر شد. خواهر چی کار میکنی؟ شما که میدونی ساکت چقدر شو. من به خاطر خودم نکردم. همش به خاطر خیر مردمه. میشینه که دعاها موفق بودن. فقط یه غفلتی کردم، بازم انجامش میدم. دوباره انجام میدم. اونو به قبضه در میارم. من اونو به قبضه در میارم. من میدونم که همه این کاراتون برای چیه. میخواید خودتون رو قوی کنید. دلنواز نمیتونه هیچ کاری بکنه. اون الان باید اینجا بود. اون تو قبضه من بود. اون نمیتونه. امروز داشتم میمردم. سوره جنو بخونه به ام فوت کن. سوره جنو بخون. بخون فوت کن. بخون.